زده هم پیشه داره. هزاران جوانان ما امروز زیر خون زیر انتحاری میشود. ما را از کسی میگه هزاران خون ملت ما کشته شد، بیچاره شد، جوانان ما کشته شد. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان نازنین سلام، امید است که خوب باشین. من ایمان هاشمی هستم و عرض تسلیت دارم خدمت فامیلای شهدایی که دیروز در حمله که در دانشگاه کابل صورت گرفته بود شهید شدن و به مجروحین حادثه دیروز شفای عاجل خواهان هستم. باز هم اومدیم به نزدیکی دانشگاه کابل و میریم به طرف دروازه شمالی، جایی که دیروز هم حمله کننده های انتحاری از همین دروازه داخل شده بودن و ما هم به اون طرف میریم، داخل دانشگاه میریم و از اونجا گزارش خدمت شما تقدیم میکنیم. شما بیننده برنامه ما باشید. ما آمدیم به داخل دانشگاه کابل. ساختمانی میره که پشت سر من میبینین مرکز ملی آموزش حقوقی، دقیقاً جایی است که دیروز مهاجمان اعظمی دروازه شمالی داخل میشن و داخل همین ساختمان میشن و حدوداً چندین ساعت با نیروهای دولتی درگیر میشن و همچنان نیروهای خارجی هم به خاطر کمک آمدن و به خاطر مهار حمله اینا آمدن و خوشبختانه تونستن که حمله اینا را مهار بکنن و اونا را بعد از چندین ساعت مقابله از پا در بیارن. ما هم آهسته آهسته به طرف ساختمان میریم. شما تصاویر ساختمان جایی که تخریب شده را شما ببینید. داخل ساختمان میریم و تصاویر دیگه هم از اونجا بر شما نشون میدیم. خب از داخل دهلیز آمدیم که دیروز مهاجمان داخل این دهلیز شده بودن. تصاویر براتون نشان دادیم، جایی که شیشه ها تخریب شده بود و دیوارا رو شما ببینیم که از اثر شلیک گلوله مکمل تخریب شده و قسمت های صنفا هست و اتاق محافظین یک دفعه بر شما به تصویر نشان بدم. بر شما اینجا اتاق محافظین بوده که حدوداً یکی دو سه چهار پنج گلوله بس قسمت دروازه شلیک شده با داخل اتاق محافظین و سه گلوله تقریبا اینجا اصابت کرده که شما تصویرش میبینین و بیشتر تلفاتم در همین دهلیز صورت گرفته و از این اتاق محافظین میبریم بیرون و به طرف صنفا میریم. اینجا منزل پایین هست و منزل بالا هم میریم، براتون تصاویر نشان میدیم که چگونه تخریب شده اینجا. بیاین داخل این صنف بریم، یکم اجازه بدیم بیدار برما. بین این همون صنفی است از این زمان که تصاویرش شما در صفحات اجتماعی مثل فیسبوک بیشتر دیدین
که محصلین همینجا افتاده بودن به قسمت امی کلکین بودن که یک خواهرم شهید شده بود و همینجا افتاده بودن و یک تن دیگهشان به اینجا افتاده بودن و شهید شده بودن و تصویر از قلم و کتابچه و اینا رو که میبینین از همو محصلای بودن که خوابها و آرزوها داشتن و بر روی این چوکی ها به خاطر کسب کردن علم می آمدن. شما بیننده گزارش ما باشین، با بسنفای دیگه هم میریم. وقتی که مهاجمان از دروازه ورودی ساختمان وارد میشن و به صنفا حمله میکنن و به این قسمت به اخیر دهلیز میگذرن، شما تصاویر میبینین که این قسمت هم زیاد شلیک کلاشینکوف بود که اینجا اصابت کرده در دیوال و این هم صنفی هست که شیشایش تخریب شده و تمام صنف حدودا 14 نفر از محصلین داخل همه صنف به شهادت رسیدن. شما در و دیوار اینجا را که با تصاویر شما براتان نشان میتیم میبینین خونهای همو محصلینی است که در اینجا درس میخوندن و بیخبر از این که حمله صورت گرفته به شهادت رسیدن. امروز پیش از این که خبرنگارا را اجازه بدن تا داخل دانشگاه شوند، ریاست تنظیف شاربالی شهر کابل آمدن و تمام ساحه را پاکاری کردن و توته های گوشت و خون و اینا را همیشه جمع کردن. اما این چیزایی را که شما در تصویر میبینین بازم باقی مانده هایی است که از جنگ دیروز باقی مانده. اینا را که میبینین مرمی های کلاشینکوف و همچنان شیشه هایی که به اینجا ریخته از حمله دیروز بر بالای دانشگاه کابل بودن. ما آمدیم به منزل بالای این ساختمان و اتاق که شما میبینید دفتر است. نمیفهم دفتر مربوط کدام اداره میشده، ولی شما داخل تصویر میبینید که مکمل سوخته و هیچ چیز در اینجا نمانده. کمی کوشش میکنیم داخل بریم. خب بیننده‌های عزیز، دیروز مهاجمان با داخل کتابخانه هم داخل میشن و اینجا بعد از زد و خورد قسمت شما در تصویر بیان که ببینیم کتاب و کتابچه اینا سوخته و از اینجا بسیار یک موقعیت خوبی بوده با مهاجمان که بالای نیروهای امنیتی شلیک میکردن و اجازه ازیر نمیدادن تا اونا داخل ساختمان شوند.
اینجا منزل دوم یا بخش دوم کتابخانه است. میزایی را که شما میبینید تازه ساخته شده بود، هنوز کمپیوترهایی را که به خاطر محصلین قرار بود اینجا بیارن و اونا استفاده بکنن داخل کتابخانه، اونا پیش از اینکه آورده شوه دوباره اینجا تخریب شد. کتابخانه همونطور گفتم بخش دوم یا منزل دومش هست. سیایی که شما در قسمت سر چوکی ها روی زمین میبینن تمامش اضافه های باروت از شلیک مرمی های دیروز هست و فکر میکنم موقعیت مهاجمان هم دیروز جای بسیار زیاد خوب و هماهنگ شده بوده تا جایی که در تصویر معلوم میشه و ما آمدیم میبینیم از این قسمت از پنجره که به او طرف است و یک پنجره دیگه که به او طرف است که تصاویرش بر شما نشان دادیم، از اینجا مهاجمان به طرف پایین شلیک میکنن و نیروهای امنیتی و دفاعی کشور اجازه داخل شدن به ساختمان نمیدادن و درگیری حدوداً چندین ساعت از همین ساختمان، از منزل بالا پایین، از کتابخانه، از دفتری که به پایین بود، از صنفایی که بود جریان داشت و ادامه داشت تا اینکه مهاجمان از باد در آورده شدند به همکاری نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان و همچنان نیروهای خارجی که دیروز در ساحه آمدند و ساحه را تحت پوشش قرار دادند. صنفای دیگه آمدیم، یکی از صنفای هست که مهاجمان داخل اینجا هم بشن و حدوداً 50 تا 60 نفر شاگرد را در اینجا هم با ضرب گلوله شهید و زخمی میسازن و همچنان شما بیرق امارات را میبینید شما که اینجا انداختن و همچنان مهاجمان اینجا هم نوشته کردن که شهادت و دوستی وقت امارات زنده. از آن ما آمدیم به پشت سر ساختمان، دقیقاً جایی که دیروز گزارش از روبروی همین ساختمان ما خدمت شما تقدیم میکردیم. دیروز مهاجمان از این قسمت به طرف سرک شلیک میکنن و ما پشت سر همین دیوار گزارش از اینجا خدمت شما تقدیم میکردیم و آتش سوزی و پرتاب نارنجک هم از همین کلکینا به این قسمت ها صورت میگرفت و همچنان به طرف بیرون که دیروز تصاویرش شما دیدین که هنگامی که فایر میشد و نارنجک پرتاب میشد، ساکر که در بیرو بودن هم از نظامی های خارجی و هم از نظامی های افغانی همیشان پروت میکردن تا برشان آسیب نرسیده و همچنان ما هم از ساحه کمی دورتر شدیم. شما بیننده برنامه ما باشین، دقیقا از جایی که دیروز ما بر شما گزارش تقدیم میکردیم به طرف بیرون، به طرف پوانتون طبی، اونجا همین لحظه تظاهرات جریان داره، مظاهره جریان داره پیرامون حمله دیروز که این حمله را نکوهش میکنن. اما این نکوهش، این سرکوب کردن تا به کی؟
از اون ما آمدیم در جمع برادرانی که ایجا مظاهره کردن پیرامون حمله انتحاری دیروز بر دانشگاه کابل. ما از بلال جان خواهش میکنم که کمی پیشتر بیان و شعارهایی را که اینا بر دست دارن شما در تصویر میبینن. جرم ما چیست؟ نکشید، گلوله کم میآورید، ما زیاد هستیم. و تصویر از اینجا اگر داشته باشیم که برای چی کشته میشویم جواب بدهید. و همچنان اینا هم همونطور یک چیز گفتن، نکشید، گلوله کم میآورید، ما زیاد هستیم. و شعارهای دیگه که جوانان نوشتن و اینجا امروز اعتراض کردن. شما بیننده تصاویر از جریان مظاهره به نزدیکی دانشگاه شهر کابل هستید. از اون هنوزم مظاهره به خاطر حمله دیروز بر بالای دانشگاه کابل جریان داره. شما تصاویرشون رو میبینین. خواست تمام جوانان که اینجا گرده هم اومدن، تمام فرهنگیان، تمام محصلین که در اینجا هستن، صلح است، آرامش است و خواستشان این است که میخواین بفهمن که جرم اینا به خاطر کشته شدن در چه هست. میگن جرم ما چیست که ما کشته میشیم. و یک شعار دیگه که داشتن میگفت، نکشید، گلوله کم میآورید، تعداد ما زیاد است. امیدوارم که دیگه جنگ از کشور تمام شود و یک صلح سرتاسری در کشور بیاید. دیروز دقیقاً در همین منطقه بودیم که من گزارش خدمت شما تقدیم میکردم. ما اینجا بودیم و مهاجمان داخل ساختمان که شده بودن پشت سر همین دیوار بودن که از داخل دانشگاه ما بر شما نشان دادم. دیروز در حمله دیروز حدوداً 20 تن کشته و بیشتر از 30 تن دیگه زخم برداشتن. با کشته شدگان جنت فردوس را خواهان هستیم و بر زخمیان این رویداد شفای عاجل خواهان هستیم و امیدوار هستیم که دیگه حمله آخری باشه که در شهر کابل صورت میگیره، در افغانستان صورت میگیره و مخصوصاً بالای متعلمین و محصلین صورت میگیره. از این گزارش خودم اینجا به پایان میرسانیم. شما را به خداوند بزرگ تا برنامه بعدی میسپارم.